خوبه؟ بله. گوش میکنیم با هم دیگه این کار زیبا رو که خاطر انگیزم. من نه خاطره من زرقم نه پنجره من یه هوای تازه ام در انعکاس حنجره میخوام هوای کوچه رو ترانه بارون بکنم شما رو به ضیافت ستاره مهمون بکنم میخوام بگم که این صدا هر چی که هست مال منه شیشه رخبت شب و سنگ ستاره میشکنه خونه من همین فراز پیش شما پیاده هاست هر جا که چشم عاشقی مونده به چشم جاده هاست هر جا که چشم عاشقی مونده به چشم ویتامین سی ماست. تغییر و تحولی در زندگی من ایجاد این دستای بزرگ وقتی دست میزنی انگار 10 نفر دست میزنن. واقعا باریکلا ماشاءالله ماشاءالله باریکلا. خوبه که در صورت جوگیرم میشه رفته بود استادیوم جوگیر شد اونجا موج مکزیکی میزدن علی جوگیر شد غرق شد تو موج مکزیکی. از جوگیریات خوشم واقعا قربون تو. حسن ریوندی که حس کرد صداش فوق العاده است؟ من هیچ وقت حس نکردم صدام فوق العاده است اما به تو احساسم چیز دیگه ایه به خاطر اینکه رفیق صمیمی من هستی آدم خاصی هستی منحصر به فرد بودنت برای من همیشه قابل تحسین بوده. خب بینندگان عزیز شبکه 3 در خدمتتون هستیم تا ساعت 4 بامداد حکایاتی رو میخونم از گلستان سعدی. در این لحظه این حکایت زیبا رو در خدمتتون خواهیم بود با حضور مهمان ویژه برنامه جناب آقای علی ضیا. خب علی جان شما رو من در مستند راه ابریشم دیدم. خواهش میکنم. زمانی که سوال من جواب نمیدی؟ کدوم بود سوال شما؟ که کی شروع شد این صدا حنجره تقلید شومنی نمیدونم این شکلی کی شروع شد؟ از همون زمانی که تو به عنوان با کلاس ترین مجری صدا و سیما شناخته شدی. من 1 ساله به خاطر اینکه تازه با کلاس ترین نشدم. علی ضیا اصلا شروعش و اومدنش به تلویزیون با کیف سامسونت بود اما همیشه خاص بود چون کیف سامسونت 2 تا زنبیل میذاش میومد. اصلا خاص بودنش برای من خیلی جالبه. اما صدا چی گفتی از کی شروع شد؟ من 15 سالم بود که اولین بار رفتم روی صحنه و شروع کردم به کار صدا سازی. بچه سبزوار شهر سربداران. قلبم وسط کلف کلف. بله باریکلا آفرین. خیر شما که اهل کاشانی روزگارت بد نیست. بله خورده ذوقی. البته ذوق شما بیشتر از یه خورده. خیلی بود شکر ما مخلص شما. قربان. خب پس 15 سالگی توی سبزوار احتمالاً اول مثلا شبیه معلمتون صحبت کردی دیگه ها؟ آره من از خاطراتم اگه بخوام بگم گاهی اوقات که فقط بعد آموزی صدای معلمامونو شبیه سازی میکردن بعضا ناراحت میشدن و یکیشون منو به خاطر این کار تجدید کرد از یکی از درسامون. نه زد. معلم که نمیزنه، معلم مهربونه. من خودم معلمم. معلم چی؟ من دبیر ورزشم. ورزش؟ چه ورزشی؟ نمیبینی هیکل ماشاءالله چقدر ورزیده و خوب. ورزیده برامون. دبیر چی؟ دبیر ورزش چی؟ ورزش تخصصی من شنای آب پیدا نمی‌کنم والا. زیرابی میرفتی؟ نه علی ضیا خودش قهرمان شنای با مانع و وقتی که قهرمان شد خبرنگاری ازش سوال کرد چی شد که شما تونستی قهرمان بشی؟ گفت والا من زمانی که شروع کردم امکانات نبود از زمین خاکی شروع کردم. شما فکر کنید کسی که تو زمین خاکی شنا میکنه تو آب میخواد چه کار کنه. و همچنین علی ضیا چندین عنوان مدال طلا داره در رشته خیلی مهم و ارزشمند من شمار پله. بله اینا رو من میگم که بینندگان شما تونستی یه دونه شکست کنی همش باختی تو من شمار پله. من بله به خاطر هوش و ذکاوت زیاده. شانست هم خیلی بالاست. نه شانسی نیست، من کلا میدونم چه جوری منچ بازی کنم. خب شرایط خودم. شما مثلی که کارتون زیاد دوست داری که بله. عصر یخبندان 3 رو دنبالش هستی درسته؟ بله شما میخواید بهش گفتم علی قشنگترین کارتونی که تو زندگی تا حالا دیدی چی بوده؟ گفت کارتون خرما. اصلا عجیب غریبه علی واقعا. کارتون خرما؟ کارتون خرما؟ انقدر دوست داری خرما؟
خرما کارتون. خب بخونیم بازم. آره برام بخون. بخونم بازم براتون. بله. چی دوست داری بخونم برات؟ گیر کردی درسته؟ بله. خودم فریدون. از فریدون آسرایی خوبه برات میخونم. بگو سرگرم چی بودی که انقدر ساکت و سردی، خودت آرامشم بودی، خودت دلواپسم کردی. بیا نمیخواد ببین خودمونیه. بگو سرگرم چی بودی که انقدر ساکت و سردی، خودت آرامشم بودی، خودت دلواپسم کردی. ته قلبت هنوز باید یه احساسی به من باشه، چقدر باید بمونم تا یکی مثل تو پیدا شه. تو روزگار من بی تو روزای شادی نیست، تو دنیای منی اما به دنیا اعتمادی نیست. تو روزگار من بی تو روزای شادی نیست، تو دنیای منی اما به دنیا اعتمادی نیست. سلام ناله بارونی، سلام چشمای گریون، سلام روزای تن هنوزم دوستش دارم. سلام بغض تو سینه، سلام آه آینه، سلام شمعای دل کن هنوزم دوستش دارم. یه بینشونم یه بینشون، یه نیمه جونم تو این خزون، منو از خودت بدون واسه من دست بزنی. همین عوامل واسه من دست بزنی. متشکرم واقعا. نفسم گرفت. شاد نداری؟